وقتی آن رسیده است که از هر یک عائله شروع کنیم کارهای آبادانی. خانه و کاشانه خود در خانه و در و حولی خودمان تازه می شود ولایت تازه و آزاده، باز هم زیبا. هر یک آمدگی رحمت می گوید شما. آبروی ملت تاجیک به تمام دنیا می برید. بیشتر سیاح ها با اینجا می بیان. کردید رحمت کلان. من دیدم لیکن حاضرم با کار کردم ما در کار. من دائما تاکید میکنم که متخصص چی خدمت کرده میتواند. یک متخصص همین با یک بار دیگر من خود در همه شهر نایاب عموما میبینم، دیده ایستادم، شاهد هستم. در نایه راشخاله یک بانوی سمرقندی 18 سال پیش راشخاله دا میارم. من با همون بانو صحبت داشتم. گفت که اومدم دیدم میوه‌های اینجا را دیدم، همین این طبیعت را دیدم، دلم همیشه فرا آمد ایستادم. هنر که داشته است در همینجا کار را تشکیل کرده است. زندگی را پیش بردن، آیسته آیسته فرزندان را تربیت کردن. دخترش حاضر مرکز کرده است. از تمام میوه‌های خودی همون ناحیه راشخاله، از تمام گیاه‌های شفابخش اونجا هر گونه خورش‌ها تیار کرده برای فروش. بعداً دخترها را تعلیم داده، یاد داده است برای کلچه قند تیار کردن. یک تالار که خورده که برای هم قهوه و چای نشستم، صفت محصولاتش بسیار با درجه بلند. بعد پرسیدم، دخترام و فرزندام یاد دادم با چند نفرهای دیگر. از اونجا بیشتر شهر خارو میبرن. یک بانو 10 نفر را علاقه صاحب هنر گردانید. من سپارش دادم که مکتبش کنید در شهر خارو، یک مرکز آموزش هنرهای مردمی. 100 نفر از اون کس یاد میگیرند. خوب است. بانوهای شهر خارو هم ولایت هم خیلی صاحبکارای چالاک شدن. من میبینم. مرحمت. اساسگذار صلح و وحدت ملی، پیشوای غمخوار و رعیت پروری ملت، سروری معرفت پیشه دولت، جنابی عالی محترم امام علی رحمان، قبل از همه قدمی پر از فیض و برکت شما، پیشوای معظم کل تاجیکان جهان را به بدخشان خیر مقدم گفته جشن وحدت ملی را به شما جناب عالی و در سیمای مبارک شما با کل هملتان عزیزم شاد باش میگویم. محترم پیشوای مردم پرور ملت، بنده شینه معبد قدم هستم، خواننده صنف دهم مؤسسه تعلیمی دولتی مکتب پرزیدنتی برای خوانندگان بالیاقت در شهر خاروخ. غالب آزمون جمهوری فروغ صبح دانایی کتاب است از روی نامینه ادبیات بچگانه در سال تحصیل 2020. همزمان پس از 3 سال برنده شاه جایزه آزمون جمهوری فروغ صبح دانایی کتاب است از روی نامینه ادبیات کلاسیک. برای کمینه مایه افتخار و اقبال بزرگ است که بار دوم در حضور مبارک پیشوای عاقلمان سخن میگویم. 4 سال پیش مؤثرم گردید که از هدایت‌های پدرانه مهرآمیز شما پیشوای خردمند تاجیکان بهره‌مند گردم. شما پدر بزرگوار ملت، کمینه و در شخصیتم کل نورسان وطن عزیزمان را هدایت به تحصیل اعلا، انتظام نمونوی، دوست داشتن تاجیکستان محبوب و مقدسات ملی، حفظ و حمایه و هرچی بیشتر معرفی نمودن آنها نمودید. همه کامیابی و موفقیت های خویش را محترم جناب عالی با اعتماد کامل میگویم که کمینه و میلیون ها از همسالانم از شرافت سیاست خردمندانه، میهم پرورانه و معارف دوستانه پیشوای ملت دوست و وطنسازی ملتمان میدانیم. قلباً احساس عمیق می نمایم که پیشوای معظم ملت در سیمای ما نسل نورس و جوان ثمره سیاست درست و زحمت شبانه روزی و فداکاری های خویش را دیده بسا خرسند می شوند. الهام میگیرم. الهام.
خسته شوی خودم فراموش میکنم. بله. و در نوبت خود ما پیروان صادق شما احساس نصرت و رفاهیت و مسرت و شادی پیشوای محبوب خویش را دیده روح الهامی دیگر میگیریم و سعی تمام بران می نماییم که از هر وقت دیده بیشتر و بهتر تحصیل نماییم تا وارثان سزاوار شما محترم جناب عالی باشیم و همچون متخصص ورزیده به کمال رسیده برای شکوفایی بیشتر تاجیکستانی عزیزمان خدمت مناسب نماییم. برای مهیا ساختن حیات خرم و شاد، شرایط مساعد تحصیل و برای خدمت‌های بزرگتان به شما پیشوای نکوکار ملت با صمیمیت و محبت فرزندانه اظهار سپاس و منتداری بی پایانم را بیان می سازم و شرفمندانه بر زبان می آرم. شاد زی ای پیشوا غمخوار هر انسان تویی، در تنی ملت گرفته جای مثل جان تویی. خلق می گوید یکایک با هزاران افتخار پیشوای عادل و با فضل و با وجدان تویی. تشکر به دقت شما. شاه جایزه را کی گرفتی؟ سال 2024. چند اثر خوندی؟ از خودی ادبیات کلاسیک محترم جناب عالی زیاده از 120 غزل، 400 بیت داستان، 300 بیت قصیده، 200 بیت از دیگر نوع‌های شعری، 30 اثر نثر کلاسیکی، 20 اثر نثر روایتی را مطالعه نمودم. ولی غیر از این وقتی که در سال 2020 سزاوار جای اول گردیدم از روی ادبیات بچگانه، زیاده از 200 شعر، 200 اثر کتاب بچگانه و اینچنین به خواندن اثرهای ادبیات جهان و معاصر نیز مشغولم. احسن. احسن دکترم احسن. سلامت باشید. خون. السلام علیکم محترم پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان جناب عالی امام علی رحمان. سلام. بنده لشکربیکова ساکن دوردستترین تاجیکستان مرغوب می باشم. امروز در حیات بنده بزرگترین و خاطرماندترین روز حیاتم است که ما با شما جناب عالی پیشوای غمخوار مشرق ملت بزرگ تاجیک سخن میگویم. با شما محبوبترین شخص ملت سخن گفته روزهای اول صاحب استقلالی کشور از آن جمله ساکنان مرغاب را به یاد می‌آورم که چگونه مشکل بود. راه‌ها محکم شده، خوراک سوزشواری کمچین شد. خانه و بنا را روزانه نور آفتاب و شبانه نور ز مهتاب گرم می‌کرد. در روزهای دهشتناک امید خود را از دست داده بودند. برای ما مادران چون این وضعیت در چند مشکل تر بود و تنها دعاگوی آن بودیم که خداوند ملک ما را از این دهشت رها دهد. همان رئیس‌ها ملحانات تاجیک همین دعا را در قلب و زبان داشتند. خوشبختانه دعاهای ما مستجاب شد و در سیمای شما پیشوای خردمند، صلح آفر، سازنده و خلق پرور سرور یافتیم که قولشان با عملشان یک است. جناب عالی ما ساکنان مرغاب سفری نخستین شما را به نایه اجگاه فراموش نخواهیم کرد، زیرا در آن روزهای پربارش شما جان روی کف گرفته نزد مردم خودتان آمدید. هوا تاریک بود اما سیمای شما آن را برایمان روشن ساخت. دلها از دیدار سخنهای نیک و پرمیرتان نور و صفا گرفتند. پس از آن مشکلات نایه زینه به زینه حل شدن گرفتند. راهها ساخته و تعمیر گردیدند. نیروگاه برقی بنیاد شدند. خانه ها نوربار شدند. در مرغاب که گمان داشت که باغ بنیاد کرده می شود. امروز نبیره های ما در باغ فرنگی فراغتی مرکزی نایه با شق و زخ بازی می کنند. درها گکتر درختان سایفکان با تاهای تبابتی شنانده شدند. بنیاد دهها بناهای دولتی، خانه و میمانخانه و کارخانه و مرکزهای خدمت رسانی مرکز نایه را به شرک و زیبا تبدیل دادند. محترم پیشوای معظم ملت، شما سازنده دوران، تاریخ ساز و تاریخ گردان هستید. بنده همچون مادر روزگار دیده
امروز تنها با یک خاطر سخن میگویم و هانم باشد شکرگزاری سپاس بی‌پایان را برای شما جناب عالی، برای مهیا ساختن چنین شرایط، برای بنیاد چنین وطن زیبا و تینجوی امانی از نام کل مادران تاجیک مادرانه بیان سازم. دعا میکنم که همیشه بر سری ملت صحت و سلامت باشید، دولتتان برکمون، عمرتان دراز و خداوند بزرگ نگهبان شما باشد. سلامت. فرزندا کار و فعالیت میکنن؟ پسرم در ولایت، دخترچه هایم در شهر دوشنبه خدمت وطن را در کار ایستاده. سفر یکم به یاد است؟ سال 97 بود شما به نایه مرغاب با نیو آمده بودید. من در خاطر دارم. در نزد مقامات شما ایستادید. من همونجا معاون زنان نایه بودم. شما رو پیشواز گرفتم. همه مردم فرودگاه رفتن پیش چکوال. ما آمدیم ماشین قطعی از اینجا گفتن هوا برف بریده ایستاده، از مرغاب رفتن نمیشه. اما میرویم. من از سفرم نمیگردم. نباشد پیاده میرویم. از قطعی میرویم. قاضی دولت قایمدادش اینجا حضور دارن، در اون زمان معاون سروزیر بودن. یک جای چرخبال رفتیم. قریبی نایه رسیدند کوه است، برف سر کرد به درجه ای که دیگر ورتالات پیشش نمیبینیم که بنیاد شدید. لیاچی‌ها گفتم ما نمیرویم دیگر، ما میزنیم کودم گرد رفتند. چون که هم دیه را دیدم، یک دیه ما دکک بلونکول. قاضی دولت پرسیدم کجا است؟ گفت که بلونکول. ما میشنیدیم از رادیو که کورسالیده با دعوا را از بلونکول میدادن. بلونکول بعد گشته آمده بالای همون دیه ده. من گفتم یک جای همواری بیاو، برف برده ایستاده است. میستیم. گفتن نمیستیم. ما میستیم. فر آمدیم. کودکا دویدن آمدن. حتی مورد اداره جماعت بر اداره جماعت بردن، یک کلف انبارا دا کشال میکردن پیش. همی قدر است. بعدا یک همکورس قاضی دولت قایداش از کجا پیدا شد آمد. گفت شما اینجا نیستین. ما لیاچی‌ها را گفتیم شما تیار شوین، همین بس کردم میرویم. همین آدم گفت که ما رفتم و در کار یک ماشین بیا، ما پوشه میتیم، ما را تا مرغاب برد. گفت که یک ماشین دارم و چر نداره دیگر نداره، بیا خانه ما رویم، بیا شما گرمی ده بیستین. گفت من ماشین از ساز میکنم. یک نیوه داشته است، بلان نیست، اکومولاتور نیست. ما را خانه در آورد پیش کرده، الو خانه گرم تازه آزاده نمیدونم. باید گواره از کودک گریه داره. اویله شما بیرو بر آمدن. من گفتم که گوش کن برادر، تو باید که کودک ما میجمونم. کودک گواره را جمانده گرفتم. قاضی دولت اومد، بود نمی کسی دیگری بود، گرفتم باید کرده گرم شدیم. بعدی همگی 10 دقیقه دسترخوان آوردن، پرتافتن کلچه های گرم. با درجه کلچه های گرم او خیلی کلچه را من همین قدر میگردم دیگر نمیبینم. چه وای در کجا پخته است؟ بالای وای ریخته وای کردن یک لگند گوشتی قیله قطاس گرم کرده است. بین 1.5 ساعت بالون هم یافتن، اکومولاتور هم یافتن، ماشینش ساز کردن، تیار کرده. آمد گفت که محترم پرزیدنت ماشین تیار، خوراک هم میخوریم سوار میشیم. 8 کس در یک نیوه بالای هم بر آمدیم. رفتیم راده ای خدا گریه گذاشت. ای خدا رو بقبل راه پوری برف. ای خدا حالی ما خیش تبار ما صورتگیر نیست، صورتی ما رو گیره. خیش تبار ما بگم که ما پرزیدنت این ماشین قدی بردم، میگه ایره دیوانه چه کفتاش بردن. باور نمیکنند، میگه که من ماشین ده پرزیدنت شده. وقتی همین کوه در نزدیک شدن در برف تمام شد. آفتاب برآمد.
چرخ بالای مادق بگذاشتن برفتن مرکز نویه. تمامی مردم از پیش حکومت رفتن فرودگاه پیش چرخبال پرزیدنتشون پیش ازگیری. ما رفتیم نزد حکومت نویه. یک کس نیست راست میگم این کسا برآمدن گفتن که حاضر گشتم میارم اون مردم اونجا. یکی ملاقاتی ما با درست میگم مردم قطع ملاقات کردیم با یک پیاله چای شانا گرفتیم بعد گشتا اومدیم. اما نیوه را بردم بر نیوه را اما بیسر گواره ده بود کلان شده است پدرشان از دنیا گذشت ولی یک نیوه نو خریدم و نیوه را دوشنبه بردم وزیدم اونه. یک دو دهه دیگر مانده است تا آخر سال نایه مرغاب پور را بابر تامین میشه. من این دفعه نتوانستم مردم در رسانید. الکی من از چین 70 میلیون دلار گرفتم و از کلمت تا نایه شما راه انقه بین‌المللی میشه مثل راه دوشنبه. و از این طرف میرویم تا مرغاب کلمه راه میرویم. راه این حیات آبادی پیشرفت ترقیات همین است. سلامت باشید. رحمت. اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان نخست تشریف شما را به بدخشان خیر مقدم میگوییم. من کوملبک امید یوربک رکتور دانشگاه دولتی خروغ به نام ماهانشاه نظر شایف هستم. محترم پیشوای ملت شما از سالهای اول صاحب استقلالی مملکت در سخنرانی خود پیوسته ذکر می نمودید که بدخشان به دروازه طلایی تاجیکستان تبدیل می یابد که آن سالها برای ساکنان مملکت افسانه بود. دیدگاه دوراندیشانه شما محترم پیشوای ملت امروز به واقعیت تبدیل یافت و بدخشان امروز به دروازه واقعی طلایی تاجیکستان تبدیل گردیده شده است. محترم پیشوای ملت تطبیق هدف‌های دیگر استراتژی در مقیاس ولایت عملی گردیده شدند که با استفاده دادن نیروگاه برقی آبی سیبزار و کارخانه‌های صنعتی شهادت این گفته‌ها میباشد. محترم پیشوای ملت یکی از رویدادهای مهم سالهای صاحب استقلالی در ولایت مختار کوهستان بدخشان که با ابتکار و تشبث بی‌واسطه شما عملی گردید تأسیس مؤسسه عالی تعلیمی کسبی در ولایت مختار کوهستان بدخشان میباشد که با حیات اقتصادی و اجتماعی و علمی و معرفتی ولایت تکانی جدی بخشیدند. تأسیس یافتن دانشگاه دولتی خروغ به نام ماهانشاه نظر شایف یکی از رویدادهای مهم تاریخی برای ولایت میباشد. تا امروز زیاده از 20,000 خدمت کنندگان این دانشگاه در خواجگی خلق مملکت صادقانه و صافدلانه کار و فعالیت نموده ایستادند. محترم پیشوای ملت درگیری‌های جهان امروزه ما را وادار می‌نماید که محض مکتب صلح آفرینی شما امروز تاجیکستان با تشبس‌های بین‌المللی شما در مقیاس بین‌المللی همچون یک دولت تشبسکار همچون یک دولت رو به ترقی کرده اعتراف گردیده است و اشتراک شما در چهاربینی‌های سطح بین‌المللی که در مسئله آب و اقلیم در کدام کشور متمدن دعوت برگزار می‌گردد شما را همچون تشبسکار بین‌المللی اعتراف می‌نمایند و دعوت می‌نمایند. پایتخت کشورمان شهر دوشنبه امروز به یکی از مرکزهای بین‌المللی تبدیل یافته است که در آن چهاربینی‌های خیلی سطح بلند بین‌المللی کنفرانس و سمپوزیوم برگزار می‌گردند که این از آبروی اعتبار دولت ما شهادت می‌دهد. محترم پیشوای ملت تشریف نوبتی شما به ولایت مختار کوهستان بدخشان در عرفه جشن 28مین سالگرد وحدت ملی راست آمده است. می‌خواستم از نام ساکنان ولایت رمز و وحدت یگانگی که همچون محبت و صمیمیت مردم کوهستان در خود تجسم می‌نماید با کمال احترام به شما اهدا نمایم. این رمز وحدت ملی که با نام رمز وحدت زرین آفریده شده است از 28 سنگ نادر زیبای بدخشان بر پایه کبوتر که به صلح ابدی تاجیکستان نگرانیده شده است با دست استادای ماهر آفریده شده است. می‌خواستم با اجازت شما این تحفه را به شما اهدا نمایم. تشکر. قبول.
یک جان تشکر برای پیش‌آزگیری صمیمیتان. سپارش‌ها را من در جماعت دایر به کشاورزی دیگر دادم. دنیا را دیده ایستاده چی واقعه هست. حسی ملی، حسی وطن دوستی، وطن پرستی داشتن همان در کار. وطن ما را خودمون صاحبی کنیم. خانه ما، دولت ما وظیفه داریم که اینا سازیم، بنیاد کنیم، آباد کنیم. با یک رهبر دولت نمی شود. اگر کلی مردم ما سرجم نباشیم، آباد کردن مشکل، ساختن مشکل، ویران کردن آسان. نیکی با بنیاد کردن ما در کار فکری یک خودمان نکنیم. به شما برای پیش‌آزگیری صمیمیتان من میnnت‌داری صمیمی خود را بار دیگر بیان میکنم. بار دیگر به افتخار جشن وحدت ملی تبریک و تهنیت میگویم. به شما سلامتی، خوشبختی، تمام خوشی‌های زندگی را آرزومند هستم.